آمریکا اوکراین جدید چین رو آماده میکنه. قضیه فراتر از اون چیزی که همه در موردش فکر میکنن و فکر میکنن تایوان اوکراین چینه. آمریکایی‌ها با زیرکی تمام تونستن چین رو به دام بندازن و به زودی قرار برنامه‌ای برای چین بچینن، همون اتفاقی که برای روسیه افتاد، بدون اون که خودشون به صورت مستقیم درگیرشن، چینی‌ها رو درگیر یک جنگ گسترده کنن. اگر دوست دارید بدونید این اوکراین چینی چیه و راه فرار چین از این نقشه چیه، تا انتها همراه ما باشید. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید و عزیزانی که در کانال تلگرام و جاهای دیگه صدای بنده رو میشنوند. در روزهای اخیر شدت تنش در شرق آسیا به سرعت افزایش پیدا کرده. این افزایش تنش دلایل مختلفی داشته. ببینید، حوادث جهانی به هم مرتبطه، اینجوری نیست که جدا از هم باشه. بخشی از این اتفاقات که حتی به نفع آمریکا شده، الان خدمتتون عرض میکنم، کار خود ایرانه. در تحلیل عصبانیت چین از ایران خدمتتون عرض کردم بسته شدن باب المندب، بعد کریدورهای دریایی تجاری که از طریق باب المندب و بعد از طریق اقیانوس هند از جنوب قاره آفریقا دور میزد میرفت، از دماغه امید نیک میرفت و ما به خاطر حمایت از فلسطین تونستیم اینا رو کنترل کنیم و بهشون ضربه بزنیم، این کریدورها رو تعطیل کنیم. باعث شد که تجارت بین اروپا و چین تا حد زیادی تعطیل بشه، یعنی کم رنگ بشه، اینجوری بگم بهتره. اروپایی‌ها بارها اومده بودن از این تجارت سوء استفاده می‌کردن و میزان بحران رو توی منطقه شرق آسیا کاهش میدادن. سعی می‌کردن توجه آمریکا بیشتر به سمت اوکراین جذب بشه و نمی‌خواستن که یک بحران جدیدی توی شرق آسیا ایجاد بشه. اون موقع هم از نظر تجاری دچار آسیب می‌شدن و هم جبهه اوکراین به حاشیه میرفت. ایران و یارانش در محور مقاومت وقتی اومدن کریدورهای دریایی بستن، باعث شدن این ارتباط قطع شه و اون تجارتی ضعیف شه و حالا ابزار اروپا کم رنگ میشد. ابزار خود چینی ها واسه کنترل اروپا هم یک کمی اومد پایین. شما دیدید در دو طرف بحران افزایش پیدا کرد، هم در جبهه روسیه و اوکراین افزایش بحران داشتیم، هم جبهه شرق آسیا. اینجا بود که چینی ها اومده بودن دوست تا عقده گشایی کرده بودن، مثلا در مورد جزایر صحبت کرده بودن. حالا لینکی تحلیل رو در انتها میذارم کامل ببینید. دلایل دیگری هم داشته که آمریکا اومد از این اتفاقات استفاده کرد. ببینید، ما اومدیم این کار انجام دادیم که جبهه اسرائیل تضعیف بشه، که شد. اسرائیل کاملا محاصره اقتصادی شده. ولی خب عوارض هم داشته دیگه. واسه چین عوارضش این بوده که آمریکا از این اتفاق سوء استفاده کرده و حالا اومده طرح اصلی خودش رو ایجاد کنه. طرح اصلی آمریکا چیه؟ الان خدمتتون عرض میکنم. در هفته گذشته 2 بار کره جنوبی به سمت سربازان کره شمالی شلیک میکنه و سربازان کره شمالی متهم میکنه که اونا از مرز رد شدن. جالب اینجاست که کره شمالی ساکت بوده این بار. این خیلی عجیبه. کره شمالی که همیشه سر صدا میکرده این بار ساکت بوده. از طرف دیگه بین چین و فیلیپین درگیری ها و سطح تنش به شدت افزایش پیدا کرد. نکته جالب اینجاست، اونجا هم خود فیلیپینی‌ها می اومدن شیطنت میکردن و سعی میکردن قایق‌ها و اون ناوچه هاشون رو بیارن تو آبهای چین و درگیر بشن. مثلا فیلمش اومده که چینی‌ها و فیلیپینی‌ها دارن قایق‌های همدیگه رو سوراخ میکنن یا به سمت هم تیراندازی میکنن. خب دقت کنین، برخلاف گذشته که خود کره شمالی یا چین می اومد حمله میکرد یا فشار و تنش رو افزایش میداد، الان کره جنوبی و فیلیپین که دو تا از متحدین اصلی آمریکا هستن دارن تنش رو افزایش میدن. یعنی بدونی که رد پای از آمریکا باشه، داره تنش تو منطقه افزایش پیدا میکنه. بین ژاپن و چین هم همین اتفاق داره میفته، اما بی سر و صداتر. یعنی درگیری ها، تنش هایی بوده که سعی کردن رسانه‌ای نشه هنوز. حالا یک قاعده‌ای داریم ما، وقتی تو یک منطقه‌ای چندین کانون بحران باشه و یکی از این کانون‌ها مشتعل بشه، یعنی فعال بشه، سایر کانون‌های بحران هم دومینووار فعال میشن. یعنی کافیه این کانون‌های بحران تشدید بشن و مثلا بین کره شمالی و کره جنوبی یک درگیری مقدماتی آغاز بشه. بعد از اون میبینید که به ترتیب جاهای دیگه مثل خود تایوان، مثل فیلیپین و چین و خود ژاپن و چین درگیری ها آغاز میشه. یعنی آمریکا بدونی که حضور مستقیم داشته باشه، به راحتی میتونه یک درگیری گسترده بین چین و چند تا کشور دیگه رو ایجاد کنه و بدونی که خودش بخواد مستقیم درگیر شه کشورهای دیگر رو بندازه جلو، مثل اوکراین، همون کاری که واسه روسیه کرد. و برای چین این اتفاق میفته و چینی‌ها درگیر میشن و حالا چین خودش میره به سمت یک استهلاک، یک جنگ درگیری مستهلک شدن و آمریکایی‌ها بدون اینکه هزینه‌ای بدن مستقیم، فقط با تجهیز و فرستادن سلاح به کشورهایی که حالا به عنوان خط مقدمشون توی شرق آسیا هست، اونا رو تسلیح میکنن و به جون چین میندازن.
ببینید این طرح فقط قرار نبود توی اوکراین انجام شه، همزمان قرار بود توی اوکراین، منطقه غرب آسیا واسه ایران و چین اجرا بشه. شما ببینید آمریکایی‌ها در جبهه روسیه و چین موفق شدن ولی توی منطقه ما هم موفق نشدن. پس ببینید چینی‌ها با این همه قدرت نظامی و این همه قدرت اقتصادی چطور توی دام آمریکا افتادن و نمیتونن ازش خلاص بشن، در صورتی که دارن میبینن این نقشه چیه. ولی ما تو منطقه غرب آسیا گرفتار نشدیم و آمریکایی‌ها نتونستن به صورت غیر مستقیم ما رو درگیر کنن. خیلی تلاش کردن، عرض کردم برنامه‌های ویژه‌ای داشتن. توی تحلیل قبلی اگر گوش ندادید برید ببینید که اونجا عرض کردم ایران چه کار بزرگی انجام داده و مجبور بودیم مرحله به مرحله تنش‌ها رو افزایش بدیم که شوک به اسرائیل وارد نشه، یک سری اتفاقات نیفته که آخرش به درگیری بین ایران و یارانش در محور مقاومت و کشورهایی مثل اردن، ترکیه و یا کشورهای عربی خلیج فارس در طرف مقابل طرف اسرائیل رخ بده. یعنی بدونی که آمریکایی‌ها حضور مستقیم داشته باشن ما رو درگیر یک جنگ دیگه بکنن. اگر گوش ندارید دو تا لینک تحلیل قبلی و تحلیل چین رو حتما در انتهای این ویدیو میذارم، ببینید اون رو گوش کنید، خیلی مهمه. پس ببینید ایران با چه زیرکی تونسته این نقشه رو خنثی کنه. هر وقتی تو منطقه ما یک اتفاق افتاده ایرانی‌ها اولین کاری که کردن رفتن پایگاه آمریکایی رو زدن، بعد اسرائیل رو زدیم، بعدش اومدیم سراغ اون مشکلی که تو منطقه بوده. رهبر ایران 40 سال داره میگه هر کس به ما حمله کنه اول اسرائیل و بعد آمریکا رو میزنه. ببینید چقدر سطح تفکر استراتژیک فرق میکنه بین منطقه ما و حالا بین رهبر منطقه ما و مثلا رهبر چین. اونا به خاطر اقتصادشون حاضر نشدن درگیر بشن و امروز باید چوبشو بخورن. 20 سال شاید سود اقتصادی بردن ولی حالا وارد یک جنگی گسترده میشن که معلومه چند سال طول میکشه. بعد از اون اگر موفق بشن تازه باید وارد جنگ جهانی بشن. و فلسفه اوکراینیزه کردن مناطق مختلف واسه آمریکا همین بود. نکته جالب اینجاست که حالا آمریکایی خط اولشون چینن، همون که عرض کردم خدمتتون، از ژاپن حساب کنیم تا فیلیپین میاد پایین و بعداً اندونزی هم جزش میشه. خط بعدی که شامل هند، استرالیا و جزایر تو اقیانوس آرام میشه همون جبهه‌ای که امروز اروپا داره در مقابل روسیه نقشش ایفا میکنه، یعنی خط دوم دفاعی. در واقع آمریکا اومده بین خودش و دشمنانش دو خط دفاعی در شرق و غرب چیده. البته به این نکته توجه داشته باشید آمریکایی‌ها بی سر و صدا الان دارن نیرو میفرستن به فیلیپین و کره جنوبی. اخیراً خود کنگره آمریکا طرحهایی رو تصویب کرده که کمک‌های مالی و نظامی زیادی به فیلیپین اهدا میکنه. توی آمریکا برای اینکه انتخابات ریاست جمهوری نزدیکه، بایدن نیاز داره که سعی کنه بحران‌های جهانی کمتر ایجاد بشه اطراف آمریکا. اسم آمریکا توی بحران‌های جهانی نیاد. اومده این بی سر و صدا داره کارو پیش میبره. سیاسیون مخالفش توی کنگره و جاهای دیگه با اینکه مخالف بایدن هستن و میخوان مثلا کاندیدای خودشون رأی بیاره، با این حال دارن با بایدن همراهی میکنن برای اینکه منافع ملی آمریکا وسطه. و این نکته مهمیه که سیاسیون ما باید یاد بگیرن، نه اینکه خودشون رو تو بغل غربی‌ها ول کنن. هر کسی این کارو میکنه بدونید که خائن امروز. خب برگردیم سراغ همون تحلیل خودمون. خبر اومده که کلاه سبزهای آمریکا یا اون نیروهای یگان ویژه‌شون وارد فیلیپین شدن، وارد کره جنوبی شدن. دو تا پایگاه مختلف در کره جنوبی قراره بهشون اختصاص داده بشه. اینا قرار ارتش‌های کره جنوبی و فیلیپین رو آموزش بدن. آموزش نظامی معمولی هم نیست. خب اونا ارتشاش آماده هستن از نظر نظامی معمولی، بلکه میخواد آموزش‌های نظامی چریکی بده. در واقع آمریکا پیش بینی کرده که اتفاقی که توی اوکراین افتاد واسه اینا میفته. یعنی توی یک جنگ کلاسیک نمیتونن حریف چین بشن، میرن به سمت جنگ‌های پارتیزانی. به همین دلیل آموزش‌هاشو الان شروع کرده و اگر اتفاقی نیفته تا 6-7 ماه دیگه باید این درگیری‌ها آغاز بشه. و البته هر چقدر این مدت طولانی تر بشه به نفع آمریکاست. یعنی میاد خط اول که اون اوکراین چین هست رو قوی‌تر میکنه و چین سالهای بیشتری باید درگیر بشه، بعد بیا سراغ آمریکا. و فقط تنها جایی که نتونسته، عرض کردم، ایران و غرب آسیا بوده که نتونسته چنین طرحی ایجاد کنه و اگر اینجا میتونست این کارو انجام بده کل آسیا تقریبا محاصره میشد، هندم فعال میشد به نفع آمریکا. اون موقع تو بخش پاکستان و جنوب چین کل آسیا درگیر یک سری جنگ ها میشد. دوستان دقت کنید، در بخش تحولات نظامی دنیا قرار داریم. قرار نیست غربی‌ها به راحتی هژمون خودشون رو تقدیم ما کنن و این صحبت‌هایی که کردیم، این درگیری‌هایی که ایجاد شده، صرفاً مرگ آمریکا یا سقوط یا افول آمریکا هژمون غرب رو کمی تأخیر میندازه. یعنی اینا قرار نیست جلوی چین رو بگیرن، بلکه آمریکا میخواد سعی کنه با ایجاد زمین سوخته، با فدا کردن متحدانی که تو این سالها اونا رو تغذیه کرده و اقتصاد اونا رو رشد داده، سعی کنه چین و روسیه ضعیف‌تر بشن توی جنگ‌های جهانی
اینا زودتر شکست بخورن یا نه پیروزی زیاد بزرگی نداشته باشن و هژمون آمریکا برای بعد از جنگ‌های جهانی هنوز باقی مونده باشه و اینا به سمت یک جهان چند قطبی حرکت کنن. چون اینا میدونن کارشون تمومه، فقط دارن سعی میکنن که هنوز به عنوان یک ابرقدرت یا یک قطبی توی دنیای بعدی هم نقش داشته باشه غرب. پس میخواد اول این کار کنه، بعد بره سراغ حالا بازپسگیری قدرت که اونم 50 سال 60 سال شاید بیشتر طول بکشه. اما این بحران هایی که داره ایجاد میکنه و این چینی که امروز به دام افتاده اگر سریعا اقدام نکنه شاید تا 10 سال آینده این درگیری ها ادامه داشته باشه و اگر چین نخواد هجومی رفتار کنه همینجور درگیری داشته باشه و مستهلک شه. البته درگیری چین واسه ما خوبه، بد نیست. واسه هژمون ایران اتفاق خوشایندیه. قبلا در لفافه و به صورت یک خورده پنهانی‌تر عرض کردم تا حد زیادی منافع ایران و آمریکا تو جبهه‌های مختلف به هم نزدیک شده. حالا غیر از جبهه غرب آسیا، توی جبهه اوکراین و اروپا و جبهه چین و متحدان آمریکا، تو این جا منافع آمریکا و ایران به هم نزدیکه. دلایل مختلفی داره، حالا اونم تو یک تحلیل جداگانه خدمتتون عرض میکنم. به هر حال چینی‌ها فرصت زیادی ندارن که این نقشه رو خنثی کنن و من فکر نمی‌کنم بتونن اینو خنثی کنن و تو این دام میافتن. یعنی اوکراین چین بسته شده و چینی‌ها درگیرش میشن و درگیری رو باید تحمل کنن، هزینه‌شو بدن. بعد از این اتفاق مجبورن که بیان سراغ راههای تجارت زمینی، چون دریای چین جنوبی کامل بسته میشه. بین مالزی و اندونزی اون راهی هست که به تگی مالاکا معروفه، اونجا هم بسته میشه و چین دیگه نمیتونه تجارتش رو انجام بده. میمونه راه کریدور زمینی که حالا اگر بتونه توی پاکستان و مشکلاتی که توی آسیای میانه داره رفع بشه، تازه میرسه سراغ ایران و باید بیاد سمت ایران و به ایران باج بده. قبلا خدمتتون عرض کردم که یک رقابت شدید بین چین و روسیه شکل میگیره به نفع ایران. اینو یادم نره بهتون بگم وضعیت چین اینقدر بحرانی هست که یعنی اینقدر خرابه که روسیه مجبور شده بیاد برای چین کارهای انجام بده. یعنی سفری که پوتین به ویتنام و کره شمالی داشت در همین راستاست که بیاد خط مقابله علیه اون اوکراین چین رو تقویت کنه. یعنی اومده کره شمالی و ویتنام رو گرفته تو دست خودش، آورده نزدیک کرده. فردا رو چینی‌ها که درگیر شدن این دو کشور هم تو زمین روسیه بازی کنن و چین مجبور باشه به روسیه هم باج بده. یعنی روسیه میخواد ابزارهای قدرت نظامی و امنیتی خودش رو بالا ببره و اینجاست شما یک جهان پیچیده رو میبینید که جبهه‌های مختلفش به هم دارن مربوط میشن و یارگیری‌ها داره انجام میشه و به زودی به سمت اون جنگ‌های جهانی پیش میره. دوستان من بارها عرض کردم تحلیل‌های ما تحلیل‌های تمدنیه، یعنی سعی می‌کنیم از نگاه تمدنی به موضوعات بپردازیم و توی تحلیل‌های تمدنی 1 سال 2 سال اصلا معنا نداره، 5 سال 10 سال زمان‌های لحظه‌ای محسوب میشه. یعنی اگر میگیم به زودی اتفاقات میفته ممکن توی بازه 5 سال رخ بده. اینو خواستم تاکید کنم که دوستان اشتباه برداشت نکنن. یعنی ممکنه همین فردا تا 5 سال آینده این بازه هست رخ بده. حالا سعی میکنیم تو هر تحلیلی با توجه به اتفاقاتی که میفته این بازه رو محدودش کنیم و اطلاعات دقیق‌تری خدمتتون مثل گذشته عرض کنم. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه ما بودید. اگر از کانال حمایت کنید و ویدیو لایک کنید و کامنت بذارید ممنون میشم. من تمام این کامنت ها رو میخونم و سعی میکنم پاسخ بدم. خیلی ممنونم از دوستانی که از کانال حمایت مالی کردن. انشالله به زودی یک سیستم معمولی هم با حمایت دوستان راه میندازیم. سعی میکنیم کیفیت صدا بهتر شه و بعد اگر قسمت بود و اجازه داشتیم زنده بودیم سعی میکنیم به سمت کارهای تصویری پیش بریم. یا علی، خداحافظ.